مرد 27 ساله‌ای در تگزاس به نام جورج پیکرینگ در ژانویه 2015 دچار ضربه مغزی بسیار شدیدی شد. این مرد جوان را بلافاصله به مرکز درمانی تامبان انتقال دادند تا تحت مراقبت‌های ویژه قرار بگیرد. به نقل از واشنگتن پست وضعیت او وخیم ارزیابی شد و دستگاه‌های احیا کننده نیز به او وصل شدند. پزشکان اندکی بعد متوجه شدند که دیگر نمی‌توانند کاری برای این مرد نگونبخت انجام دهند. بدین ترتیب آنها خبر بدی برای خانواده جورج داشتند. جورج که همچنان به دستگاه متصل بود دچار مرگ مغزی شده بود. به خانواده جورج اطلاع داده شد که او از دنیا رفته و دیگر دلیلی برای ادامه استفاده از دستگاه‌های احیا کننده وجود ندارد. خانواده جورج با شنیدن این خبر به شدت ناراحت شدند. پدر خانواده به قدری از این وضعیت ناراحت شده بود که حتی توانش شنیدن خبر بد را نداشت و سراسیمه بیمارستان را ترک کرد. در غیاب او مادر و برادر جورج با پزشکان صحبت کردند و کم کم قانع شدند تا دستگاه‌ها را از او جدا کنند و پس از این مرحله چراغ سبز اهدای اعضای بدن او را هم به پزشکان بدهند. پدر جورج پس از برگشت به بیمارستان به اطلاع از این قضیه به شدت خشمگین شد. او همچنان نمیتوانست باور کند که پسرش دچار مرگ مغزی شده. پدر جورج پس از برگشت به بیمارستان به اطلاع از قضیه به شدت خشمگین شد. او همچنان نمیتوانست باور کند که پسرش دچار مرگ مغزی شده و دیگر هیچ امیدی برای زنده ماندن پسر جوانش باقی نمانده است. پدر اصرار داشت که جورج بهتر است همچنان با همین وضع و حیات نباتی خود ادامه دهد تا شاید دوباره به زندگی برگردد. در این هنگام مادر و برادر جورج به او گفتند که با پزشکان معالج صحبت کردند و دلیلی وجود ندارد که این عمل را به تأخیر بیندازند. پدر جورج که با شنیدن این صحبت‌ها تقریباً به حالت جنون رسیده بود، در اوج عصبانیت بر سر پزشکان فریاد زد و گفت بهتر است کمی صبر کنند. با این حال پزشکان و سایر کادر درمانی بیمارستان که در محل حضور داشتند سعی کردند او را آرام کنند و به او گفتند که تأخیر در قطع دستگاه‌ها ممکن است جان سایر بیماران را که به اعضای بدن جورج احتیاج دارند به خطر بیندازد. پدر عصبانی که اصلاً گوشش بدهکار این صحبت‌ها نبود به سمت اتاقی که پسرش در آنجا روی تخت بود دوید و در حالی که با اندوه تمام پسرش را در آغوش می‌گرفت ناامیدانه از ته دل آرزو می‌کرد که علائم حیاتی دوباره به او برگردد تا مجبور نباشد دستگاه‌ها را جدا کند. در کمال تأسف همچنان هیچ علائم حیاتی در جورج دیده نمی‌شد. در این حین کادر درمانی وارد اتاق شدند و قطع دستگاه‌های حمایتی را شروع کردند. پدر جورج در این حین که دیگر کاملا از خود بیخود شده بود از بیمارستان به بیرون دوید، به اتومبیل خودش رفت و با یک اسلحه برگشت. او حالا با اسلحه به کادر درمان گفت که بهتر است تا کسی را نکشته همگی اتاق پسرش را ترک کنند. پزشکان که هنوز موفق نشده بودند دستگاه‌ها را کامل قطع کنند با وحشت از اتاق بیرون رفتند. پدر در اتاق را قفل کرد، به سمت پسرش رفت و همانطور بالای سر او ایستاد. او برای چندین ساعت همینطور اسلحه به دست در اتاق را نشانه گرفته بود تا مبادا کسی وارد شود. پدر در همین حین همچنان چشم به پسرش داشت و دعا می‌کرد تا علائم حیاتی او برگردد. مقام‌های بیمارستان بعد از چندین ساعت تصمیم گرفتند از پلیس برای کنترل اوضاع کمک بگیرند. مأموران پلیس بعد از یک اخطار به اتاق هجوم بردند. در این حین پدر جورج برای آخرین بار دست پسرش را گرفت و آماده شد تا با چشمان اشکبار او را ترک کند.
اما در اتفاق معجزه آسا متوجه شد که جورج دست او را فشار می‌دهد. پدر جورج که بسیار خوشحال شده بود فوراً تسلیم پلیس شد و اسلحه‌اش را روی زمین گذاشت. در حالی که ماموران مشغول زدن دستبند بودند، او با شادی فریاد زد که پسرش به زندگی برگشته و بهتر است علائم او را بررسی کنند. پزشکان در ابتدا صحبت‌های پدر جورج را باور نمی‌کردند، اما با نزدیک شدن به تخت متوجه شدند که او واقعا به هوش آمده است. پدر جورج بعداً به جرم ضرب و جرح با سلاح گرم به مدت 10 ماه زندان محکوم شد، اما توانسته بود با لجاجت تمام پسرش را از مرگ حتمی نجات دهد. قطعاً اگر او چند ساعت برای پسرش زمان نمی‌خرید، این پسر زنده نمی‌ماند.